عوارض کمک گرفتن از دنیای ماورا سنگینه، عوارضش سنگینه. آیا قادر به پرداخت این عوارض و عواقب هستید یا خیر؟ اگر خیر لطفاً آگاهانه کاری رو انجام بدید. اگر خونه فالگیر، رمال، دعانویس، جادوگر و فالقرب و اینجور چیزها رفتی، دنبالش رفتی، نگران خودت و خانوادت خیلی باش. امروز میخوام یه مقدار در مورد این براتون صحبت کنم. بنده گیلانی هستم، مجری و محقق رسانه علمی خیر شد. خب ما چرا اینقدر تاکید میکنیم نرید؟ اینها مگه کی هستن؟ اینها چی هستن که ما میگیم آقا حتی فالم نباید بگیری؟ این میخوام اینو باید بشکافم. ببین دوست قشنگ من، جهان بر پایه دو قطب است، خیر شر، خیر شر، خیر شر. یعنی زیباترین اسم من برای رسانه خودم گذاشتم و واقعا بهش افتخار میکنم. به اون لحظه‌ای که توی ذهنم اومد، اون روز من شاید نمیدونستم چه اسمی رو انتخاب میکنم. امروز 7 سال پیش شاید من نمیدونستم چه پیجیه، چه اسمیه، گذاشتم خیر و شر. قبلش یه چیزی گذاشتم بعد عوض کردم. امروزه دارم میفهمم چقدر با معنیه. جهان بر پایه دو قطب است، خیر شر، مثبت منفی، مثبت منفی. این منفیه زیر شاخه داره، خیلی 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 شاخه. این کتاب داره، قلم داره، دموکراسی داره. برات عزیز دلم کدومشو میخوای؟ چه علمی رو میخوای؟ من دارم هر چیزی رو که میخوای من دارم. چی میخوای عزیز دلم؟ کیمیا، سیمیا، کدوم شاخه رو دوست داری؟ دنیای ماورا به تو دموکراسی میده، آزادی میده عزیزم. چرا آزادی میده؟ چون برات دام پهن کرده. دوست ساده من، تمام قلم ها، خودکارها، کاغذ ها، نوشته ها همه این مثبت منفی، همه باید زیر شاخه منفی. تاریکی زیر مجموعه همین. حالا مثبت چی؟ مثبت نه قلم داره نه خودکار، مثبت فرکانسه، ارتعاشه. اگر انرژی، فرکانس و ارتعاشت متعادل باشه صدات میرسه، نیاز به واسطه نداری، خودت برسون صدای خودتو. من بیام حالا به گیلانی بگم، گیلانی بده به اون بگه، این بیاد نه، این چه کاریه؟ خودت صداتو برسون. نور نه قلم دارد و نه خودکار و نه کاغذ و نه مسیر که یه دونه است. راه در جهان یکی است و آن هم راه راستی. احترام به قوانین جهان هستی، این مسیرشه. احترام به قوانین جهان هستی، احترام به خزندگان، درندگان، چرندگان، پرندگان و حتی مخلوقاتی که از چشم ما ناپیدا هستن و هم نوعانمان. خب این مسیر اینه دیگه هیچ. این وقت دعانویس، فالگیر، رمال، جادوگر، انواع اقسام فالها، فنشوی، آسترولوژی البته بخشش هست. یه مقدار دقت کنید تو آسترولوژی و این فنشوی، ببینید علوم غریبه رو دارن دخالت میدن، دارن شما رو ندونسته درگیر میکنن. سرکه پاشی چیه؟ تو خونتون میگن سرکه بپاشید. سرکه اگه پاشیدید باید عواقبش هم بپذیرید، چون مخلوق داره در خونه شما زندگی میکنه، به نام امهات مکان داره زندگی میکنه، شده بهش آسیب میزنی. اینها ندونسته فنشویی و حالا یک سری مسیرهای ندونسته دارن به شما یه چیزایی میگن که به ضرر شماست و به شما آسیب میزنه. اونا خودشون نمیدونن، الکی چون مخاطب داره ما میایم میگیم بله برای پاکسازی خونه‌تون اینو قاطی کنید، بپاشید. شخص میپاشه، 3 ماه بعد سرطان فلان، بیماری شدید روحی و روانی و جسمی و جنسی، اعضای خانواده به هم میپرن، دور میشن. نه مباحث دیگه. موجود چیکار میاد؟ یقتون رو میگیره؟ نه. دستتون رو میگیره؟ نه. موجود همین کارا رو میکنه، اختلال ایجاد میکنه. خب فالگیر، رمال، جادوگر، اینا به کجا متصلن؟ به زیر شاخه شبکه منفی. کمک گرفتی از این، باید منتظر عواقب و عوارضش هم باشی. حالا رفتی برای بچت گرفتی، برای دخترت گرفتی، برای هر شخصی که گرفتی، دوست من این کارماش به کنار. تو متصل شدی به موجودی. تو رو آقای دعانویس کیه؟ دعانویس ها، شما میره خونه دعانویس خودش متصل به دنیای ماورا.
این دنیای ماورا که خودش مخلوق خالق من و توه. یعنی ما یه خالق داریم، یه خالق که رأسه، تو زیر مجموعه این خالق این منم، این دعانویسه، اینم توی. این دنیای ماورا، ببخشید این منم، این دعانویسه، این دنیای ماورا. حالا من میرم خونه دعانویس، آقای دعانویس میشه برای من این دعا بنویسی؟ بله. این از اینجا کمک میگیره. این حالا آیا صدای تو رو برسونه که اصلا خیلی درصدش خیلی کمه به خالق، به مخلوقه خیلی کم. این بیشتر تو خودش حل و فصل میکنه و خودش میگه من خدام، خودش جای خدا میزنه. این آقای دنیای ماورا، موجود ماورا، این دعا به دعانویس جواب میده. دعانویس به تو، دعانویس اینو موجود دنیای ماورا، یکی از موجودات سوار میکنه رو کاغذ میده به تو میبری خونه. این چه کاریه؟ کمک گرفتن از مخلوقی که خودش زیر مجموعه خالق توه. این چه کاری؟ خودت صدات برسون. اگر صدات نمیرسه فرکانست نامتعادله. اگر صدات نمیرسه متعادلش کن، همسو شو، هم فرکانس شو، هم مسیر شو، هم راه شو. اگر صدات نمیرسه این چه کاریه؟ کمک بگیری از دنیای ماورا، دلت نمیکنه. مادر، پدر، هر کس که اسمش ثبت بشه تو کاغذ، تو خونه دعانویس. دعانویس یعنی چی؟ یعنی دعانویس تو رو متصل کرده به دنیای تاریکی. پدر اون دعانویس هم دیگه نمیتونه تو رو از اون مسیر بیرون بیاره. روح راست بسه کارماشو میده. یا بچت پیش فعال میشه، یا سخت میشه، تونتون سخت میشه، یا اگه بچت به دنیا بیاد معلول میشه، یا نازا میشی، یا خودت یا دخترت. روک من دارم میگم بی پرده. تمام نازایی ها، تمام معلولیت ها، تمام سقط های پی در پی، تمام کودکانی که پیش فعال به دنیا میان، همه آثار همین مراجعه به دعانویس و فالگیر رمال. خواهش میکنم از خالقت کمک بگیر. هر چی میخوای، هر چی. دعانویس چی به تو میده به جز بدبختی؟ یه مقدار فکر کنی. همین ما درک فهم شد دیگه. من اینقدر در مورد این گفتم دیگه دوست ندارم صحبت کنم، ولی چون یک سری مخاطب جدید داشتیم مجبورم در موردش صحبت کنم. خواهش میکنم خودتون هر چی میخواین خودتون بخواین. از دعانویس و فالگیر رمال چیزی نخواین به جز بدبختی و تارهای اتری منفی. و ببین جهان بر پایه دو قطب است، خیر شر. این دعانویس فالگیر همه زیر مجموعه اینا متصلن به تاریکی، به شر مطلق. تو اینو ول کردی، نور ول کردی، مثبت ول کردی، چطوری به منفی؟ عوارضشو میخوای چی بدی؟ دخترت ازدواج نمیکنه، دخترت ناراحتی اعصاب داره، معتاد شده، دخترت پرخاشگر شده، خانواده از هم پاشیده. اینا هم عوارض چیه؟ یه 2 تا 4 تای ساده بکن. همینو بس. مراقب خودتون باشه. شما رو به نور میسپارم. از خالقتون کمک بگیرید، نه از مخلوقی که خودش خلق شده خالق شماست. شما رو به نور میسپارم. مراقب خودتون باشین. یا فرق خدا.